برای اینکه شاد بودن هنر است. بشکفد بار دگر لاله رنگین مراد، غنچه سرخ فرو بسته دل باز شود. من نگویم که بهاری که گذشت آید باز، روزگاری که به سر آمده آغاز شود. روزگار دیگری هست بهاران بودن. شاد بودن هنر است، شاد کردن هنری بالاتر. لیک هرگز نپسندیم به خویش که چو یک شکلک بی جان شب و روز بی خبر از همه خندان باشیم. بیغمی عیب بزرگی است که دور از ما با. کاشکی آینه بود درون بین که در آن خویش را می‌دیدیم. آنچه پنهان بود از آینه ها می‌دیدیم. می‌شدیم آگه از آن نیروی پاکیزه نهاد که به ما زیستن آموزد و جاوید شدن پیک پیروزی و امید شدن. که به ما زیستن آموزد و جاوید شدن پیک پیروزی و امید شدن. شاد بودن هنر است. گر به شادی تو دلهای دگر باشد شاد. زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست. زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست. هر کسی نغمه خود خواند و از صحنه رود. صحنه پیوسته به جاست. خرم آن نغمه که مردم به سپارند بیاد.